عشق یا رسوایی بزرگ وقتی که همه ایمان و اعتقاداتت با تیر یک نگاه برباد میره. شیخ صنعان پیرمرد صاحب کمال و پرهیزگاری بود که در اعتقادات هیچ کس به گرد پای او هم نمی رسید. با سفر در داستان امروز شاهد جدال میان عشق و آبرو هستیم. پس تا پایان این ویدیو با من همراه باش که میخوام بهت بگم هیچ جا هیچ چیزی قابل پیش بینی نیست. شیخ صنعان پیرمردی بود که در علم و ایمان بسیار صاحب کمال بود. حدود 400 مرید و همراه داشت و 50 بار حج به جای آورده بود. او چند شب متوالی در خواب می‌دید که در ولایت روم بتی را سجده می‌کند و چون بیدار شد به نور یقین دانست که خطر و امتحان بزرگی در پیش است و چاره‌ای ندارد جز اینکه به روم سفر کند. پس عزم روم نمود و 400 شاگرد و مریدش نیز در این سفر با او همراه شدند. زمانی که شیخ به روم رسید، ناگهان بنا و عمارت باشکوهی را دید که دختر ترسا و مسیحی در کنار پنجره آن عمارت نشسته بود. دختر ترسا آنقدر زیبا بود که آفتاب بر جمال او حسد می‌ورزید و هر کسی با نگاهی عاشق او می‌شد و از شدت اشتیاق در راه او جان تسلیم می‌کرد. دختر ترسا با دیدن شیخ نقاب پس زد و شیخ با دیدن چهره بی‌نقاب دختر تمام وجودش از عشق آتش گرفت و عشق آن زیبارو تمام شهرت شیخ صنعان را برباد داد. شاگردان شیخ چون این حالت را دیدند شروع به نصیحت شیخ کردند، اما هیچ فایده‌ای نداشت، زیرا نصیحت در عاشق آشفته هرگز اثر نمی کند. عاشق آشفته فرمان کی برد؟ درد درمان سوز درمان کی برد؟ و شیخ با دلی از دست رفته و بیقرار در کوی دلدار ساکن می شود. یارانش به دلداری او می پردازند و یکی از یارانش به او می گوید ای شیخ بزرگ برخیز، غسلی کن و این اندیشه بد را از دلت بیرون کن. ولی شیخ می گوید امشب صدها بار با خون جگر غسل کردم. مرید دیگری می گوید شیخ بزرگ تسبیحت را کجا گذاشتی؟ ولی شیخ پاسخ می دهد تسبیحم را دور انداختم تا بتوانم عزم رسیدن به وصال معشوق کنم. دیگری می گوید ای شیخ برخیز و دست از این عاشقی بردار و نماز بگذار. ولی شیخ در جواب می گوید صورت آن یار زیبایم را نشانم دهید تا رو به محراب صورتش دائما نماز بگذارم. و هر کدام از مریدان به او چیزی می گفتند. اما شیخ با این پاسخها نشان داد که عشق او به دختر ترسا کاریست دشوار که قصد کنار نهادنش را هم ندارد. از دیگر سو دختر ترسا با دیدن این وضعیت از خدمتکارانش می‌خواهد که حال شیخ را جویا بشوند و بپرسند که درد و گرفتاری او از کجاست و اگر او نیازمند مال و منال است به او بدهند. اگر بیمار است طبیبش خبر کنند. اگر گناهکار است برایش از مسیح شفاعت بطلبند. اما اگر عاشق است دلدارش را خبر کنند، چون که علاج عشق نه در دست ماست و نه در دست مسیح. درد عشق را فقط دلدار درمان می کند. اما هرچند آن نگار زیبارو خود را در ظاهر به بیخبری زده بود، اما دلش از جان شیخ آگاه بود
و این چنین بود که شیخ نزدیک به 1 ماه در کوچه این دختر می نشست و حتی با سگان کویش هم نشین شد تا اینکه دختر بر بالینش آمد و خودش از حال شیخ جویا شد و شیخ به عشق دختر اقرار نمود. دختر ترسا از روی ناز و تکبر پاسخ داد که تو پیری و از شدت پیری بی عقل گشته ای. این چنین عشق برازنده تو نیست. عقل کو تا علم در پیش آورم یا به حیلت عقل با خویش آورم. دختر ترسا می گوید تو در عشقت مردانه ایستادی ولی باید 4 شرط را به جای آوری. بت پرستی کنی، قرآن را بسوزانی، شراب بنوشی و ایمانت را کنار بگذاری. شیخ گفت شراب را می نوشم اما آن 3 کار دیگر را نمی توانم. دختر گفت کسی که همرنگ یارش نباشد یار نیست. شیخ قبول کرد. رفت عقل و رفت صبر و رفت یار. این چه عشق است، این چه درد است، این چه کار. شیخ را به شرابخانه بردند و شیخ از یک سو با نوشیدن شراب و از سوی دیگر از جمال دختر ترسا چنان مست شد که از خود بی خود گشت. دختر گفت اگر قصد داری به من برسی باید به دین من اقرار نمایی و شیخ چنان کرد و شیخ را به دیر ترسایان بردند و شیخ جامه اسلام کنار نهاد و مسیحی گشت. آنگاه رو به دختر ترسا کرد و گفت ای دلبر زیبا، هر آنچه خواستی انجام دادم و اکنون وصال تو را می‌خواهم. بار دیگر دختر ترسا گفت که کابین و مهریه من بسیار سنگین است. من سیم و زر زیاد می‌طلبم و تو بی چیزی. بهتر است از عشق من بگذری. شیخ گفت این همه مرا در دردسر نگذار. آیا چنین رفتاری با من درست است؟ ترسازاده که او را مرد کار و جدی یافت گفت پس به جای مهریه باید 1 سال خوکبان خوکهایم باشی، آنگاه به من برسی. شیخ 1 سال تمام خوک چرانی کرد، اما یاران شیخ با دیدن حال و روز شیخ او را ترک نموده و به جانب کعبه روان شدند. در کعبه یکی از شاگردان شیخ که با او نبود از شاگردان دیگر حال شیخ را پرسید و شاگردان همه ماجرا را تعریف نمودند. آن شاگرد کعبه نشین ناراحت گشت و گفت اگر شما با شیخ خود هم رنگ بودید باید هرچه او می کرد پیروی می کردید. پس شرم بر شما که شیخ خود را رها نمودید و او را تنها گذاشتید. شاگردان پاسخ دادند که ما خواستیم تا با شیخ همراه و همگام شویم اما او قبول نکرد و به ما گفت که دنبال کار خیش باشیم. آن مرید کعبه نشین گفت گرچه از در شیخ بازگشتید اما نباید از در پروردگار خود بازگردید. و شاگردان به دستور آن مرید 40 شبانه روز به تضرع و دعا و چله نشینی پرداختند تا دوباره شیخ خود را بازیابند. سرانجام پس از 40 شبانه روز زاری و التماس آن مرید خاص در حالت شهود حضرت مصطفی را دید و به دامنش در افتاد که ای رهنمای عالمیان، به خاطر خدا شیخ ما را از گمراهی نجات بخش. حضرت پیامبر پاسخش می دهد گرفتاری شیخ به این جهت بود که از دیرباز غباری در وجود شیخ بود که او را گرفتار نمود و من شفاعتش کردم تا توبه کرد و آن غبار از میان رفت و او از گناه پاک گردید. آن مرید با شنیدن مژده رهایی شیخ توسط حضرت مصطفی از شادی مدهوش گشت و به همه مریدان مژده داد و همگی عازم محلی شدند که شیخ در آنجا بود.
شیخ با دیدن یاران بسیار خوشحال شد و چون راه رسیدن به دختر ترسا سخت و طاقت فرسا بود، دست از کار برداشت و از خجالت جامه درید. اما یاران به دلداری او برخاسته و گفتند امروز روز شکر و سپاس است، نه غم و پشیمانی. و شیخ دوباره غسلی کرد و از نو مسلمان گشت و همگی عازم کعبه گشتند. از آن سو شبی دختر ترسا در خواب دید که آفتاب با او در سخن آمد و گفت در پی شیخ روان شو و دین او را بپذیر و تو که او را پلید نموده بودی به دست او پاک شو. دختر ترسا چون از خواب برخاست جانش را پردرد یافت. او که روزها شیخ را در کنار خود می‌دید احساس عجیبی پیدا کرد و چاره ای نبود جز اینکه به دنبال شیخ برود. از درون به شیخ الهام شد که دختر ترسا از دینش برون شده و به راه باز آمده است و این زمان به دستگیری نیاز دارد. شیخ دوباره چون باد در پی دختر روان شد. مریدان دوباره دچار نگرانی شدند که مبادا شیخ عنان از کف بدهد، اما شیخ در پاسخ مریدان حال دختر را با آنان باز گفت. شیخ با یاران به سوی او رفتند. دختر چنان پریشان بود که انگار مرده‌ای بر روی زمین بود. دختر با دیدن شیخ خود مدهوش گشت و از حال رفت و شیخ با اشک چشم بر صورتش آب افشاند. زمانی که دختر به هوش آمد گفت از شرمساری تو جانم آتش گرفته است و بیش از این توان در بیراه رفتن را ندارم. بر من آیین اسلام را عرضه نما و با شیخ وداع نمود و جان به جان آفرین تسلیم کرد. جمله چون بادی ز عالم می رویم، رفت او و ما همه هم می رویم. زین چنین افتد بسی در راه عشق، این کسی داند که هست آگاه عشق.